طرز تهیه آش ماست اصیل تهرانی. مواد لازم: ماست 2 پیمانه، لپه 1/2 پیمانه، برنج 1/2 پیمانه، پیاز خرد شده 1 عدد، گوشت چرخ کرده 200 گرم، پیاز رنده شده 1 عدد، سیر رنده شده 2 عدد، پودر زردچوبه 1/2 قاشق چایخوری، پودر فلفل سیاه 1/2 قاشق چایخوری، سبزی خرد شده شامل تره یا پیازچه 100 گرم، جعفری 100 گرم، گیشنیز 100 گرم، شوید 100 گرم، نعنا 50 گرم. اگر از سبزی خشک استفاده می کنید از هر کدام از سبزیان نیم پیمانه و از نعنا 1/4 پیمانه استفاده کنید. ابتدا در یک کاسه گوشت چرخ کرده را اضافه کنید. پیاز رنده شده را به گوشت اضافه کنید، مقداری نمک و فلفل سیاه اضافه کنید و مواد را کاملا با هم مخلوط بکنید. سپس از گوشت مخلوط شده کوفته های قرقری کوچولو فرم بدید. کوفته ها رو داخل مایتابه مقداری تفت بدید دو طرفش رو. اگر از گوشت پرچرب استفاده میکنید نیاز به ریختن روغن در مایتابه نیستش. بعد از تفت خوردن گوشت ها اونها رو کنار بگذارید. سپس در قابلمه پیاز خرد شده رو تفت بدین تا نیمه طلایی بشه. سپس لپه شسته شده رو به پیاز اضافه کنید و مقداری تفت بدید. سپس 1 لیتر آب به قابلمه اضافه بکنید. درب قابلمه رو بذارید و اجازه بدید زیر حرارت ملایم تا لپه ها نیم پز بشن. بعد از نیم پز شدن لپه ها برنج شسته شده رو اضافه بکنید. همچنین تمام سبزی ها رو اضافه بکنید. اگر تره در دسترستون نیست میتونید از پیازچه استفاده بکنید. من مقداری از سبزی تازه و مقداری از سبزی خشک استفاده کردم. سپس سیر رنده شده رو به مواد اضافه کنید. همچنین پودر زردچوبه و فلفل سیاه رو اضافه کنید. نیم لیتر آب دوباره به قابلمه اضافه بکنید. کوفته قرقلی‌های تفت داده شده رو به آش اضافه بکنید. نمک رو به میزان لازم اضافه بکنید. درب قابلمه رو بذارید و اجازه بدید زیر حرارت ملایم تا مواد کاملا پخته بشن. بعد از پخته شدن تمام مواد قابلمه رو از روی حرارت بردارید و کنار بگذارید تا از جوش بیفته. ماست رو جداگانه در کاسه‌ای بزنید تا یک دست بشه. سپس ماست رو به قابلمه آش اضافه بکنید و مخلوط بکنید. اگر دوست داشتید میتونید ماست بیشتری اضافه بکنید. در ضمن حتما دقت کنید که آشتون از جوش افتاده باشه. تا زمانی که ماست رو اضافه میکنید ماست داخل آش نبره. آش آماده سرو هستش. در ظرف سروینگ منتقل کرده و سرو کنید.